در قسمت قبل گفتیم که داستان هانسل و گرتل علیرغم اینکه یک داستان کودکانه است اما حاوی نکات مهمیه که در صورت تحلیل اون میشه به بسیاری از وقایع و رویدادهای فرهنگی، سیاسی و اقتصادی زمان وقوع و همچنین زمان روایت این داستان پی برد. در قسمت گذشته به طور خلاصه این داستان رو روایت کردیم و همچنین در مورد شرایط اقتصادی زمان وقوع این داستان صحبت کردیم و همچنین به کاراکتر جادوگر داستان و سلسله اتفاقاتی که در قرن 16 تحت عنوان جریان شکار جادوگران اتفاق افتاده بود اشاره کردیم و گفتیم که این جریان خونبار از کتابی تحت عنوان چکش جادوگران و یا پتک جادوگران سرچشمه گرفته بود. با ما همراه باشید تا در قسمت دوم به سایر نکات تاریخی این داستان بپردازیم. داستان هانسل و گرتل به مقدار بسیار زیادی مربوط به یک دوره تاریخی از امپراتوری مقدس روم به اسم جنگ‌های 30 ساله است. اول بگیم که این جنگ‌ها چی بودن و بر سر چه موضوع این جنگ‌ها اتفاق افتاده. این جنگ‌ها بین دو کشور فرانسه و امپراتوری اتریش اتفاق می‌افته، در واقع بین خاندان هابسبورگ که در امپراتوری اتریش بر سر قدرت بودند و کشور فرانسه، یک کشور کاتولیک، و اتریش که در واقع یک کشور پروتستان یا اونگلیش بوده و کشورهای دیگه‌ای هم توی این منازعات دخیل بودن. از طرفی خانواده هابسبورگ که در اسپانیا هم قدرت رو در دست داشتن، هلند در این منازعات و این جنگ‌های 30 ساله دخیل بوده که در واقع در حقیقت زیر نظر کشور اسپانیا بوده و بخشی از کشور اسپانیا بوده. دانمارک و سوئد در این جنگ‌ها دخیل بودن و اما تمام این منازعات در طول این 30 سال در زمین امپراتوری مقدس روم اتفاق می‌افته، در واقع در مرزهای آلمان کنونی، و به شکل عجیبی امپراتوری مقدس روم نقش خیلی زیادی در این دعوا نداشته، اما تمام مصائب و بدبختی‌های ناشی از این جنگ برای مردمی هست که در این مرزها ساکن هستند. یکی از مهمترین عواقب این جنگ فقر شدید، قحطی شدید و کمبود خوراک و آذوقه است که به دلیل حضور سپاهیان دو طرف در این سرزمین ها حاکم میشه و مردم از فقر و بدبختی شدیدی رنج میبرن. این همون فقر و بدبختیه که خانواده هانسل و گرتل بهش دوچار هستن و این از اون بک‌گراند یا پیش زمینه میاد. از طرف دیگه‌ای در نسخه اصلی داستان به گرانی اشاره میشه و کلمه گرانی میاد که اون هم ناشی از این جنگ‌های 30 ساله است. توی متن داستان یک بار پدر و نامادری به این نتیجه میرسن که بچه‌ها رو میون جنگل رها بکنن و اونها میتونن راه رو پیدا بکنن. یک مدتی با هم زندگی میکنن و دوباره به جایی میرسن که قحطی اتفاق میفته، نانی وجود نداره و مجددا مجبور میشن که این کار رو انجام بدن و این هم اشاره به دوره‌های متفاوتی داره که قحطی به اوج خودش میرسه توی اون سالها و از اون پیش زمینه میاد. پس با دونستن این بخش از تاریخ امپراتوری مقدس روم و بلاهایی که بر سر مردم اومده، مجدداً یک زمینه مناسبی به ما میده که اون فقر، اون سختی، اون تباهی که در اون سالها حاکم بوده که نهایتاً منجر به این میشه که یک پدری و یک نامادری دو بچه رو در جنگل رها کنن رو بهتر میفهمیم و بهتر متوجه میشیم.
حالا که میدونیم و آشنا هستیم با اون دوران قحطی ناشی از جنگ‌های 30 ساله، باید به این حقیقت اشاره کنیم که در اون دوران به دلیل این قحطی و نبود آذوقه داستان‌های مربوط به این که آدم‌های وجود دارن که بچه‌ها رو کشتن و خوردن رایج شده بوده و این داستان به گوش می‌رسیده. ما حقیقتاً اسنادی نداریم که بتونه اثبات بکنه که واقعا تو اون دوران این اتفاق افتاده بوده، اما میدونیم که در بین مردم زمزمه هایی در این زمینه وجود داشته و اساسا به عنوان یک باور عمومی که وجود دارن آدم هایی که این کار رو کردن، در واقع در اون زمان این باور عمومی وجود داشته و مردم پذیرفته بودن و به همین دلیل داستان جادوگری که میخواد یک بچه رو بپزه و بخوره خیلی چیز عجیب غریبی نبوده، حداقل نه به اون اندازه که امروز برای ما بسیار عجیب غریب و وحشتناکه. یک نکته دیگه‌ای که در مورد داستان هانسل و گرتل هنوز مجهوله یا شاید میشه در موردش صحبت کرد اینه که چطوری اساساً یک پدر و مادری بچه‌هاشون رو رها میکنن یا میفرستن به جایی، حالا در بدترین ورژن سناریو اینه که میفرستن در جنگل رهاشون میکنن تا توسط حیوانات درنده خورده بشن. الان که ما یه مقدار با پیش زمینه‌های مربوط به جنگ‌های 30 ساله، فقر و قحطی اون سالها آشنا هستیم، میتونیم به این فکت تاریخی هم اشاره بکنیم که اساساً فرستادن بچه‌ها به یک مکان دیگه‌ای برای کار کردن در اون سالها بسیار رایج بوده و شاید یکی از معدود راه حل‌هایی بوده که میتونسته کمک کنه که این خانواده‌ها دووم بیارن. در واقع در اون سالها بچه‌ها، حتی بچه‌ها از سن کم، از سن 5-6 سالگی هم به مکان‌های دیگه‌ای فرستاده می‌شدن نزد خانواده‌هایی که یه مقدار از لحاظ مالی وضعیت بهتری داشتن تا اونجا کار بکنن، به عنوان کارگر فصلی، به عنوان خدمتکار و در واقع از خیلی سنین کم این مسئله کار کودکان، فرستادن کودکان به یک مکان دور کاملا رایج بوده. حتی بازارهایی برای این زمینه وجود داشته، یعنی در واقع مکانی وجود داشته که بچه‌هاشون رو می آوردن، کسانی که دنبال کارگر فصلی یا کارگرهای یا خدمتکار برای خونه و اینها میگشتن هم اونجا می اومدن و این بچه‌ها رو با خودشون می بردن برای اینکه براشون کار بکنن. پس اساساً اینکه بچه‌ها رو از خانواده جدا بکنن خیلی اتفاق عجیب غریبی نبوده و تا حدی قابل پذیرش و آشنا بوده برای گوش‌هایی که داستان هانسل و گرتل رو در اون سالها میشنیده. اگر تا اینجا با ما همراه بودید میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنس چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. داستان در 1812 توسط برادران گریم در اولین نسخه کتاب افسانه‌ها یا کیندرون هاوس مرشن منتشر میشه، ولی در 1819 که چاپ دوم این کتاب منتشر میشه برادران گریم در کتاب یه تغییراتی میدن. چه تغییراتی میدن و چرا این تغییرات رو میدن؟ اولین تغییر یا در واقع مهمترین تغییری که میدن اینه که در نسخه اولیه داستان پدر و مادر هستن که بچه‌ها رو در جنگل رها میکنن و مادر حقیقی این بچه هاست. نکته ای که در ویرایش دوم اینها تغییر میدن و اون رو به نامادری تبدیل میکنن. در منابع مختلف دلیلی که ذکر شده اینه که برای جامعه غیر قابل پذیرش بوده که پدر و مادر هر دوشون همدست بشن و بچه ها رو در جنگل رها کنن که توسط حیوانات خورده بشه، علی‌رغم تمام پیش زمینه هایی که در مورد فقر و در واقع سالهای قحطی گفتیم، ولی با این حال باز هم با معیارهای اخلاقی اون زمان رایج نبوده، در واقع پذیرفتنی نبوده.
به خاطر همین در ورژن دوم مادر به نامادری تغییر میکنه و در ویرایش اول زمانی که در انتهای داستان هانسل و گرتل به خونه برمیگردن، مادر هم هست، یعنی مادر و پدر از کردشون پشیمونن و بسیار خودشون سرزنش میکنن و زمانی که بچه ها برمیگردن با ثروت جادوگر، اونها سالیان سال به خوشی و خرمی با هم دیگه زندگی میکنن. اما در ورژن دوم نامادری زمانی که در انتهای داستان، زمانی که بچه‌ها برمیگردن، نامادری مرده و به شکل اسرارآمیزی هم مرده، اصلا اشاره نمیشه چرا و چطور، که این هم شاید یه دلیل داره که حالا بهش اشاره میکنم. و پدری که از عملی که کرده پشیمانه و بعد از اون هانسل گریتل با پدرشون به خوشی و خرمی زندگی میکنن. در ورژن های بعدی هم که برادران گریم منتشر میکنن همیشه تغییرات کوچیکی اتفاق افتاده یا در واقع لحاظ شده در داستان. یکی از این نکته ها یا تغییرات در واقع کلیدواژه هایی که نامادری استفاده میکنه زمانی که مثلا میخواد این 2 بچه رو بیدار کنه که بفرسته به جنگل، بهشون میگه که تنبل ها بیدار بشید و دقیقاً این همون کلیدواژه هایی که جادوگر در کلبه استفاده میکنه برای اینکه گرتل و هانسل رو خطاب قرار بده و بهشون تنبل ها میگه و انگار این تشابه این کلیدواژه ها و این قصه که زمانی که بچه ها برمیگردن نامادری مرده و مرگ و در واقع مرگ جادوگر یک جورهای انگار به ما القا میکنه که نامادری یک جورهای همون جادوگره و این در واقع چیزی که در ورژن های نهایی تغییر کرده تا این حس رو در مخاطب ایجاد بکنه. جزئیات دیگه‌ای هم وجود داره. مثلا در ورژن های اولیه داستان زمانی که بچه‌ها میخوان به خونه برگردن از جنگل عبور میکنن و خونه رو پیدا میکنن، اما در ورژن نهایی که امروز در دسترس قرار داره به یک رودخانه‌ای میرسن که از اون نمیتونن عبور بکنن و از یک اردک کمک میگیرن و این اردک اینها رو دونه دونه به اون سمت رودخانه میبره و اونها میتونن برگردن. و شاید این حالا بزرگترین تغییریه که میشه عنوان کرد. در یک ورژن دیگه‌ای که مربوط به برادران گریم نیست اما چندین سال بعد منتشر شده توسط یک نویسنده دیگه‌ای، اون پرنده‌ای که در واقع اشاره میشه که یک پرنده‌ای این خورده نون‌ها رو خورده و زمانی که بچه‌ها موفق میشن جادوگر رو از بین ببرن و برگردن، اون پرنده است که به اونها کمک میکنه که خونه رو پیدا بکنن. حالا چرا تا این حد این جزئیات رو بهتون میگم؟ اول اینکه یک چیزی که به اون نشون میده میزان دقت برادران گریمه. تلاش میکنن یک نسخه خوب پیدا بکنن و زمانی که حتی به یک افسانه رو وارد کتاب میکنن دست از تلاش نمیکشن، از بازنویسی اونها کوتاه نمیان و تلاش میکنن جزئیات اضافه کنن، تلاش میکنن نسخه دقیقی رو به دست ما برسونن. به نظر من این در نحوه و روش برادران گریم نکته مهمیه. من در خلال جستجوهام خیلی به برداشت‌های مختلف روانشناسی از این به اصطلاح داستان هانسل و گریتل هم برخوردم که خیلی با این المان‌های کوچیک در واقع بازی کردن یا در واقع تلاش کردن اونها رو تفسیر روانشناسانه بکنن. این که اساساً اون کبوتری که بهش کمک شده این رو برمیگردونه
چه نماد چیا رو نشون میده. یک تحلیلی دیدم در مورد اسکیزوفرنی و مرگ جادوگر که چگونه به بیماران اسکیزوفرنی کمک میکنه این داستان که اون مردن در واقع اون بخش بد یا بدمن یا کاراکتر بد داستان. خیلی مطالب متنوعی در این زمینه مطالعه کردم که حقیقتا تخصصی ندارم، شاید کلیدی به شما بده برای اینکه برید دنبال بکنید یا بتونید مطالعات دیگه‌ای در این زمینه داشته باشید. این یه نکته که به نظر من قابل اشاره است. نکته دیگه‌ای که در مورد این داستان دوست دارم اشاره بکنم، من ابتدا با یک پرسش با این داستان مواجه شدم و این پرسش رو هم با شما مطرح کردم که چرا این داستان این وحشتناکی برای کودکانه. این پرسش ابتدایی بود، اما رفتم به دنبال داستان برادران گریم و بعد به این نتیجه رسیدم که چقدر فکت‌های تاریخی در این داستان وجود داره، چقدر پشتوانه‌ها و قصه‌ها و مطالبی وجود داره که ما باید اونها رو بدونیم، ارجاعات بیرون متنی وجود داره که ما باید اونها رو بدونیم به خاطر اینکه بتونیم داستان رو متوجه بشیم. این در واقع یک وجه داستانه. وجه دیگه این قضیه اینه که خود داستان الان مثل یک آینه برای ما داره عمل میکنه، برای من که از اون دوران اطلاعی نداشتم، که بتونم اوضاع سیاسی، اقتصادی و اساساً اوضاعی که این داستان در اون اتفاق افتاده و اوضاعی که و وضعیت اجتماعی که این داستان در اون روایت می شده و توسط خانواده ها گفته می شده برای بچه ها، سینه به سینه نقل شده، در واقع دو بخش زمانی که احتمالاً یه فاصله 200-300 ساله با هم دارن رو برای ما یه جورایی تصویر میکنه و کمک میکنه که ما بتونیم اون رو بهتر متوجه بشیم. و شاید این جنبه ای از قضیه است که من تا پیش از این تصورش رو هم نمی کردم که یک داستان کودکانه بتونه چنین دریچه‌ای بر بسیاری از واقعیت‌ها برامون باز بکنه. خب این پایان روایت ما از داستان هانسل و گریتل و فکت‌های تاریخی این داستان بود. امیدوارم که مورد توجهتون قرار گرفته باشه. ممنونم که با ما همراه بودید. من میخوام ازتون خواهش کنم که حتما نظراتتون رو برامون بنویسید. امیدوارم که در قسمت بعدی هم همراه ما باشید. ممنونم. خدا نگهدار.